بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بزرگواران. این افتخار رو داریم که با برنامه دیگر از رشته برنامه شقایق در خدمت شما بزرگواران باشیم. قبل از اینکه وارد بحث و موضوع برنامه بشیم، یه مثالی رو میخوام ذکر بکنم. اگر میخوایم به مسافرتی بریم و مسیری رو طی بکنیم و با اون مسیر آشنایی لازم رو نداشته باشیم، از افراد راه بلد راهنمایی میگیریم. یا حتی اگر مسیری رو رفته باشیم و خیلی خوب هم بلد باشیم و کسی رو بشناسیم که اون مسیر رو خوب بلده و راه بلده، حتما از راهنمایی های او استفاده میکنیم. همین داستان و حکایت رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین هست، به عنوان انسان کامل و راه بلدی که از همه فراز و نشیبها مطلع و آگاه بودند و با شخصیت و البته مقام و منزلتی که الله متعال به ایشون داده بود، ابعاد و زوایای مختلف زندگی رو به عنوان الگو و اسوه حسنه و انسان کامل برای ما بیان فرمودند. و از این روز که وقتی که میخوایم از مسیری که در زندگی طی میکنیم، از مسیر خوشبختی در زندگی سخن بگیم، با همه فراز و نشیبها، با همه فرصتها و چالشهایی که داره، بی نیاز از نگاه کردن و نگریستن به زندگی رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین نیستیم. چرا که ایشون راه بلد بودند و با راه بلدی خودشون که متصل بودند به وحی، متصل بودند به طور مستقیم به راهنمود الهی، راه رو به درستی به ما نشون دادند. و از این رو اگر میخوایم راه رو به درستی طی بکنیم، با چالش ها، با مشکلات و با فرصت ها و گزینه های سعادت بخش زندگانی از طرف دیگر آشنایی داشته باشیم و از راه به در نشیم و راه رو به سلامت طی بکنیم، باید از رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین الگو برداری بکنیم و ببینیم که اون بزرگوار چگونه اخلاقی داشتن. ما یه وقتی هست که اخلاق رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو در یک نگاه کلی مورد مطالعه قرار میدیم تا بدونیم که از چه کمالی و از چه فضایل اخلاقی برخوردار بودند. و این همون معنا و مفهوم دقیقی است که الله متعال از صفات، ویژگی ها و منش های اون بزرگوار در قرآن کریم به ما خبر داده و بیان فرموده که اون بزرگوار بر اخلاق سترگ و بزرگی قرار داره. اما وقتی که همین کلیت و همین بزرگمنشی و همین اخلاق سترگ و بزرگ رو میخوایم در ابعاد و زوایای مختلف زندگانی اون بزرگوار مورد بررسی قرار بدیم، با انبوهی از داده های حیات بخش و سعادت بخش سنت پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین مواجه میشیم و میبینیم که راهنمودها بسیار دقیق، بسیار ظریف و بسیار سنجیده و به گونه است که همه ابعاد و زوایای مورد نیاز یک زندگی خوشبخت رو در بر میگیره. و این هم از جمله الطاف الهی بر امت محمد مصطفی صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین هست که برای اون بزرگوار همسرانی برگزید که این شایستگی رو داشتند که در همسری بهترین انسان و کاملترین انسان قرار بگیرند و الگوها و نمونه های راستین از زندگی سعادتمندانه اون
الگوی راستین رو برای ما نقل بکنند و به ما انتقال بدن که در این میان مادر بزرگوارمون ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها بنابر شرایط و خصایص خاصی که الله متعال به ایشون عنایت فرموده بیشترین سهم رو در نقل و انتقال سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به ما به ویژه در رابطه با مسائلی دارند که مربوط به مسائل خانوادگی و خوشبختی و سعادت در نظام خانوادگی هست که الگوی اون، سرآمد اون و رأس اون محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هستند. الله متعال در سن و سالی این بانوی بزرگوار رو صدیقه دختر صدیق رضی الله عنهما رو در ازدواج محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قرار میده که میتونه و این توانایی و حافظه رو داره که یکایک ابعاد و جزئیات سنت اون بزرگوار رو حفظ بکنه و برای امت نقل بکنه. و حتی این بانوی بزرگوار مادر مؤمنان از این که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم صاحب فرزند بشند در ظاهر محروم میشند و صاحب فرزند نمیشند، اما در حقیقت مادری نمونه برای همه فرزندان خودشون از این امت میشند که زندگی سعادتمندانه رو در قالب گفتار، کردار و تأییدات رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین برای این امت بازگو میکنند. بنده به شخصه با نگاهی که به این موضوع دارم بر این باورم که اگر کسی صرفاً مجموعه احادیثی رو که مادر مؤمنان ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها برای ما از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و در بیان سنت اون بزرگوار در زندگی نقل کرده اند مورد مطالعه قرار بده، برای او کافی خواهد بود و برای او کفایت خواهد کرد که از این طریق، یعنی با مطالعه سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، اون بخشی که ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت کردند، بتونه یک الگوی کامل و دقیق از یک نظام خانوادگی رو به رشد و رو به سعادت داشته باشه و با پایبندی به آنچه که از این بخش از سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرا میگیره زندگی خودش رو نظم و ترتیبی بده که در تعریف اجتماعی ازش به عنوان خانواده خوشبخت یاد میشه و خودش و خانواده‌اش رو به خوشبختی برسونه. البته این عرض بنده بدین معنا نیست که ما از دیگر بخش‌های سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین که توسط دیگر اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای ما روایت شده بی‌نیاز هستیم، هرگز، بلکه قصد و منظور بنده از این گفتار و بیان این پندار اینه که نقش مادر بزرگوارمون ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها در حفظ و نقل سنت‌های رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به ویژه در بحث خانواده، به خصوص در بحث نظام خانوادگی، بسیار برجسته و حائز اهمیت و انسان مسلمان الگو پذیر و الگو بردار از رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بی‌نیاز از این سنت‌های سراسر زندگی بخش و هدایت بخش نیست و برای اینکه در مسیر سعادت باشه و در کجی‌ها و انحرافات زندگی و چالش‌ها و فراز و نشیب‌های زندگی قرار نگیره و کم نیاره و انرژی و توان و طاقت او کم نشه و بتونه حرکتی پرتوان به سوی سعادت و رستگاری در دنیا و آخرت داشته باشه، باید حتما نگاهی به این بخش از سنت اون بزرگوار به عنوان انسان کامل و نمونه راستین و الگوی راستین داشته باشه. اینجاست که وقتی اون راهنمود الهی درباره محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین مبنی بر برخورداری اون بزرگوار از اخلاق سترگ و بزرگ رو مد نظر قرار میدیم و کلیت این موضوع رو میبینیم،
و وقتی که شرح عملی این خوش اخلاقی و نیکخویی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو در تعامل با خانواده و در تعامل با اعضای خانواده مورد بررسی قرار میدیم، به یک الگوی عملی از یک زندگی راستین، نه در فضایی خارج از حد و حدود بشری که در فضایی متعلق به بشر، در فضایی الگوساز برای بشر قرار میگیریم تا برای اینکه خوشبخت باشیم این راهنمودها رو نصب العین خودمون قرار بدیم و با بکارگیری این راهنمودها در مسیر زندگی به سعادت و رستگاری دست پیدا بکنیم. به عبارت دیگر اون بخش از سنت‌های نبوی که در قالب نقل و البته قبل از اون حفظ سنن نبی صلی الله علیه و آله و سلم توسط همسر نبی ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها صورت گرفته، یک تفسیر و شرح عملی از زندگی و نظام خانوادگی است که انسان مسلمان میتونه از اون الگو برداری بکنه، بهش عمل بکنه و این یک ضرورت گریز ناپذیر برای انسان مسلمان هست. هرچند که ما در مجموعه سنت‌های نبوی که توسط مادر مؤمنان ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها به عنوان فردی که در ضمن مکثرین و افراد دارای روایت‌های فراوان از میان صحابه قرار داره، می‌بینیم که در بخشی از سنت‌های نقل شده توسط این بانوی بزرگوار دیگر مسائل و مسائلی غیر از آنچه که در نظام خانوادگی مشخصاً مورد توجه قرار میگیره نقل شده. این هم خودش این نکته رو در خودش داره که زن مسلمان، بانوی مسلمان از نقشی بسیار برجسته در زمینه اثرگذاری در جامعه برخوردار هست. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها در مجموعه روایت هایی که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای ما نقل کرده‌اند، احادیث نقل شده توسطشون شامل، جامع و فراگیر و در برگیرنده ابعاد مختلف زندگی انسان هست که بخش زیادی از اون مرتبط با نظام خانوادگی میشه و اینجا ما رو به این مطلب ما رو به این نتیجه میرسونه و به اینجا میرسونه که بگیم زن مسلمان اگرچه اصل و اساس در زندگی بر این هست که نقشی بسیار برجسته در نظام خانوادگی و در چارچوب خانواده داره، اما به عنوان فردی از افراد جامعه به حکم الله، به حکم رسول، مطابق داده های قرآن، مطابق راهنمودهای نبوی از نقش و تأثیری در سایر ابعاد زندگی خارج از نظام خانوادگی برخوردار هست که نمونه عینی اون رو در رویکرد علمی و نقل روایی ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مشاهده میکنیم. لذا برای اینکه بخوایم اخلاق پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در نحوه تعامل با خانواده و اعضای خانواده رو مورد توجه قرار بدیم، کافی است که سری بزنیم به بسیاری از روایت هایی که ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها برای ما روایت کردند. این که الله متعال می‌فرماید و انک لعلی خلق عظیم، که تو بر اخلاق سترگ و بزرگی قرار داری، نمونه عینی اون رو در رفتار اون بزرگوار با همسرانش می‌بینیم. بعضی از ما، برخی از افراد جامعه ما که چه بسا ظاهری آراسته به سنت‌های نبوی دارند، گمانشون اینه که خوش اخلاقی اینه که با دوست و همکار خودشون، با رفیق و یا دوست شغلی خودشون، با دیگر افراد جامعه روی خوش و اخلاق خوب و پسندیده داشته باشند. این خیلی با ارزش هست،
خیلی ارزشمند هست که انسان با دیگران به خوبی و خوش اخلاقی برخورد بکنه و رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند که لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاک بوجه طلیق. هیچ کار خوبی رو کوچک و ناچیز مشمار، ولو اینکه برادر مسلمان خودت رو، همکیش خودت رو با روی گشاد و فراخ ببینی. گشاده رویی در برابر دیگران ارزش اخلاقی بسیار مهم و ارزشمندی است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در این حدیث فرمودند که اون را هم ناچیز و کوچک نشمارید. این یه بخش عرض بنده. اما عرض بنده اینجاست که بعضی ها به این سنت گرانمایه و ارزشمند رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در تعامل با دوستان، در تعامل با همکاران عمل میکنند، اما اصطلاحاً اونطوری که در بین ما رایج هست در تعامل با خانواده، در تعامل با همسر، در تعامل با فرزند با نیم من عسل هم همون تلخی خودشون رو دارن، با چهره های عبوس و در هم کشیده. حالان که وقتی ما از خانواده خوشبخت سخن میگیم، وقتی که ما از الگو پذیری، از الگوی راستین محمد و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سخن میگیم، میبینیم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که وارد خونه میشن، به منزل تشریف میارن، با تمام هم و غم و دغدغه ها و درگیری هایی که برای نجات و رهایی امت و راهنمایی امت دارند، اما با چهره‌ای گشاده، با لبانی خندان، با روی فراخ و با سلامی گرم به نزد خانواده میرن و وارد منزل میشن. و از جمله سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همین هست که با ورود به خانه بر اعضای خانواده و بر کسانی که در منزل سکونت دارند سلام میفرستند. سلامی که پیام محبت هست، سلامی که عامل یا سرآغاز یک تعامل آکنده از مهر و محبت و احترام هست و با همسران خودشون شوخی میکنن، با همسران خودشون با گشاده رویی برخورد کنن. لذا اگر میخوایم از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو برداری بکنیم، ببینیم که اون بزرگوار با خانواده خودشون و در تعامل با همسران خودشون چگونه رفتاری داشتند و برای این منظور مطالعه بکنیم سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و سیرت اون بزرگوار رو. ممنونم که تا پایان برنامه با ما همراه بودید. امیدوارم آنچه که تقدیم حضور شما بزرگواران شد مورد توجهتون قرار گرفته باشه. الله نگهدارتون.